نه همه زیر موتا هست. بعد اون کسی که فکر میکنه مای بیبی بچهش نجسه و با خودش نمیبره توی ماشینش نمیذاره، به نظرم بیشتر از اینکه مای بیبی نجس باشه فکر اون طرف نجسه. همه کسایی که میخوان بیان از اینجا استفاده بکنن. حجم آشغالا خیلی زیاده ولی یه ساندویچی که جمع می‌کردم تاریخ 1386 بود، یعنی 20 سال ملت میان آشغالی که آتیش داده شده. پدر مادری که بچه بزرگ میکنن، این مای بیبی از بچت با میکنیم این تو طبیعت. شما اصلا برای چی بچه دار شده؟ شما اینقدر فرهنگ نداری، شما چجوری میخوای بچه تو تربیت کنی؟ مردم هم کم کم به ما اضافه شدن. این بچه های خوشگل هم به ما اضافه شدن. دم همتون گرم، ماشاءالله. ایشون هم اومدن و به بچه ها کمک کردن تا دستشون بشورن.